تا هیچ جا نمیری. بله؟ اینا رو برگردون اتاق. برو چمدون رو باز کن و همه ی وسایلتو توی کمد بذار. برو. باشه. چرا برش گردونه؟ داریم میریم ماما. من راضی نیستم. چرا راضی نیستی؟ مجبور نیستم به سوالاتت جواب بدم، اما تو مجبوری از من اجازه بگیری. خب ازتون اجازه میگیرم. آیا میتونی بریم؟ نه خیر. دوستم منتظره مامان لطفاً. که اینطور؟ پس دوستت منتظرتن. باشه، میتونی بری، اما تنها. این دختر نمیره به هیچ وجه.